من هر بار پیش خودم میگم قرار راجع به هر اثر دو سه خط صحبت کنم، هی گندم در میاد. الان بایونتا چه انیمه چه گیم بخوام راجعش صحبت کنم، قطعاً چند تا موضوع مشخص داریم که باید بهشون اشاره کنم. راجع به خود گیمش که از سازنده اثر میتونم بندازم تو DMC و شینجی میکامی، یا حتی شروع کنم به گفتن که چطور کلی گیم مدیون این گیم هستیم و کاری که پلاتینیوم گیمز کرد، چطور کاری که بایونتا 3 کرد ممکنه فرانچایز رو به اتمام برسونه و نشونه‌ای باشه برای پایان سری. خود بایونتا بخوام بگم چرا بایونتا انقدر اوور سکشوالایز شده حاجی، اثر یه پندر اکسپلویت یا یه چیز فان ساسیه، چرا انقدر اروتیکه، بحث راجع به دامیننت بودن یک زن تاثیر مخرب نداره، این باید لزبیان می بود، چرا استریته و به خصوص که برای مخاطب مرد ساخته شده، این اچی بودنه از فرهنگ ژاپن میاد و اصلا ربطی به این که بخوام ازش پول در بیارن نداره، از خجالتی بودن مخاطب استفاده میکنه. ژاپن و صنعت ویدیو گیم پر از سکسیست های حال به هم زنه که جالب هم هست، یعنی شما یک زن به عنوان یک زن رو سکسی در بیاری بازم سکسیست. یعنی اصلا جالبش اینه مردا اونجا کم تجربه بودن، چون راجع به یک سری چیزها رفتن زن مدل آوردن، زن دنسر آوردن که کار اروتیک بکنه، زنی که خودش میدونه داره چی کار میکنه. و خب جالبه اصلا فمینیتی که توی موزیک هم حتی میشه پیدا کرد که تازه به نظرم خوبه و جالبه، ملت سرش بحث میکنن و کلی بحث 10 ساله حداقل سرین اثر هست. بایونتا 2009 اومده که خب چیز بدی هم نیست بحث کردن راجع به این قضیه، سکشوالایز کردن تو ویدیو گیم چیزی که میشه راجبش بحث کرد، حالا بایونتا هم یکیش. ولی خیلی موقع‌ها یک سری بحث ها رو خیلی استفاده میکنن برای خراب کردن اثرهایی که تو همون راستا دارن قدم برمیدارن، یا اصلا حقشون نیست کنسل بشن، ولی چون یه عده بعدشون میاد یا همین جوری اکتیویستن یهو میان میریزن سر بایونتا. میس دایرکشنایی که خود کرکتر و اثر بهت میده، بهونه هایی که میاره برای نشون دادن یک سری چیزها و چقدر اون بهونه ها کافیان یا اصلا جای گیری هست یا نیست، تو چیه قضیه کلا. الان امیدوارم تو ذوقتون نخوره که بگم مشخصا قرار نیست دست رو همه این چیزایی که گفتم بذارم این دیتیل، مخصوصا که تجربه کاملی از کل سری ندارم، بایونتا 2 و 3 رو بازی نکردم، ولی یک سری جا میتونم بگم که اتفاقا بایونتا یه نمونه شاهکار حالا نه ولی خوبه برای اینکه چطور یه چیزی رو سکسی، اروتیک یا کلا خوب در بیاریم. و درست هم هست که بحث راجع به هر گیمی هست، راجع به هر چیزی هست، به خیلی هاش نباید اهمیت داد، ولی بعضی جاها واقعا اهمیت داره ببینیم چه اتفاقی داره میفته، میتونیم به اون نالج خودمون اضافه کنیم یا نه، گیره اصلا به حق یا به حق نیست و چطور میشه جلوی این قضیه رو گرفت. شاید ما بتونیم با بیشتر دونستن راجع به همین چیز جلوی مردن یه فرانچایز رو بگیریم، پس چرا که نه؟ و کی چی میگه، در تلاش چیکار کنه اون ژورنالیست و یک خانومی که سر این مقاله نوشته بود انقدر چرت و پرت گفتن بلد میترسیدن خب کل این فرانچایز تمام شه. و از اون طرف یه مقاله دیگه هست با این موضوع که آقا بایونتا فقط اثری که ثابت میکنه شما چقدر داغونید و بعضی موقع خب نشون میده چقدر مردم ژورنالیست‌ها اینسیکیورن و دست گذاشته بود مثلا روی این موضوع که این اثر از کسی هم که خجالت میکشه استفاده میکنه، چون از چیز اروتیک درصد لذت میبره که هر کسی رو یه جور داره بالاخره جذب میکنه. حتی مثال راکستار هم میشه زد دیگه، آقا اثر راکستار پرودی آمریکان، پرودی اینه، پرودی اونه، ولی اونی که نمیفهمه پرودیه دقیقاً به خاطر اون چیز سکسی و اون محتواهایی که پرودیه داره آمریکا رو مسخره میکنه میره دقیقاً همون رو مصرف میکنه، نه به عنوان یه پرودی. رینما اینجا ببندید. یعنی در عین اینکه یک سری من یا وومن آف کالچر از بایونتا لذت میبرن، یک سری هونی هم بالاخره هستن که عجیب تر به قضیه نگاه میکنن و این فرصت رو دارن که این محتوا رو قانونی به دست بیارن. برای همین راکستار رو مثال میزنم، تو اصلا پرودیه رو نه میخوای نه متوجه میشی، جلوت قرار گرفته مصرفش میکنی. بایونتا هم همینه، اصلا متوجه نمیشی هدفش چیه، دقیقاً به خاطر همون چیز بده میری سراغش. تازه مشخصا برای خیلی بایونتا سکسی نیست که تو آرتای پورن سکسی ترش هم میکنن، پس اگه سکسی بود همون رو صرفا ریدرا میکردن. و اگه منو نمیشه سید راجب خودم بخوام بگم، الان من یک ویب کثیف اچی فن نیستم که بیام از این اثر دفاع کنم. قبلا گفتم تنها اچی که دیدم های اسکول دی اکسی بوده، اصلا چطوری دیده بودم، چقدر برام خنده‌دار بود تا اینکه بشینم جک آف کنم. و یه فصل به خاطر اینکه تجربه اولم از اچی بود به مخاطب و هر کسی رو اثر کار رو کرده میخندیم و بیشتر از خودم سوال می‌پرسم که چرا چطوری، یعنی ممکنه اصلا با این چیز شم فلان، هدف کمدیه، میخواد مثلا
خجالتی بودن چیز کنه یا این کالچورال دیفرنس هم چون اهمیت داره، چیزی نیستش که ببینن اصلا مهم نیست اونا چی به تصویر میکشن، از چی لذت میبرن، اونا چه برداشتی دارن، ما با تفاوت فرهنگیمون چه تصوری داریم، چه به عنوان یه میدل ایسترنی چه به عنوان یه غربی، که سر این تفاوت‌های کالچورالی سعی میکنم بعداً ویدیو بگیرم. و الان اینو دارم میگم که بگم من یه مریض جنسی نیستم که بخوام دنبال بهونه‌های مختلف بگردم و حالا همونطور که اونور میگم پورن مساوی بد پس اینا هم بد، من یک سری کلمات و یک سری واژه‌ها پیدا کنم بگم این پس بایونتا یا هر اثر دیگه خوب عالی. و اتفاقا این متن‌ها واسه چند نفر فرستادم و راجع به این صحبت کردم که نمیخوام متنم جوری باشه که بهونه بدم به دست خیلی برای چرت و پرت بودنشون، برای اینکه بخوان نگرش مزخرفشون رو ادامه بدن حالا با این چیزایی که من دارم میگم و یه مقدار هوشمندانه تر. نه ببین اکچولی راجع به انیمه همینقدر بگم که دیدنش لذت بخش بود، خندیدم، بعضی حال کردم با جوری که داستان رو میشینه و روایت میکنه، ولی چیزی بیشتر از این برای گفتن نداره تقریبا، چون یه پوینت خیلی خفنی داره که اونقدر توی چشم نیست. یه اثر اروتیکی که بعضی جاها هم اتفاقا ویرده ولی اونقدر ویرد نیست به نسبت کلی اچی و چیزای این شکلی تو همون بازار ژاپن یا غرب که مین استریم هم هستن بعضن و اونا جای دفاع بیشتر داره. حتی اگه بد بود هم به نظرم دیگه در حد 5 از 10 نبود و ادپشنی هست که بگم اگه گیمو دوست ندارید ولی از چیز اروتیک صرفا لذت میبرید بشینید بایونتا ببینید، احتمالاً خوش میگذره. اثر به نسبت گیم تا اون جایی که گیمو بازی کرده بودم کانتکست و لحظات بیشتری رو بهتون میده. درسته که داستان دقیق همون داستان نسخه اوله ولی دیدنش جوری که زوایا بعضی موقع فرق میکنه و باعث میشه فکر کنید ممکنه یه چیز دیگه باشه کلا. و یه سری چیزا هم اگه بازی کرده باشید خیلی دیرتر جلوی چشمتون میذاره و حس میکنه شاید مثلا تغییر کرده. و کلا دوباره تجربه کردن داستان توی این فرم هم باحاله. این شاید یکم رندوم باشه ولی یکی از چیزایی که اکشناش هم باعث میشد بهش فکر کنم انیمه DMC یا حتی کاتسیناش بود. اینکه اگه من یه کمبو میزنم چقدر حال میده اگه کاراکتر دیدم توی کاتسین یا جای دیگه هم همون رو بزنه. و درسته که معمولا سعی میکنن خارج از فضای گیم پلی چیزی رو نشون بدن که خفن‌تره یا تو گیم عملی نمیشه، اما تکرار بعضی چیزهای یونیک خیلی باحاله به نظرم. و بازم شاید مرتبط نباشه ولی این انیمه منو برای شو جدید DMC هم هایپ میکنه چون کلا DMC و بایونتا دقیقاً DNA اون هکن اسلش ان دیگه. خب چرا که نه، استایلیش، اکزاجره، دراماتیک و کلا لذت بخش. هرچند چه تو گیم چه تو انیمه هم جایی هستن که کامرا پلیسمنت به نظرم بیشتر به سمت اکسپلویت و فشار دادن اون خط فان یا اون خط یک تیست خوب میره و یه جوریه. ولی خب الان نمیخوام شات به شات بایونتا رو نقد کنم، حتی میتونم راجع به هیپوکریسی یا کانتراست خوب یا بد بودن یا همون اکسپلویت کردن بگم. بایونتا که خودش آگاهانه خودش رو به نمایش میذاره خیلی خوبه در برابر توبی نیر یا کوایت متال گیر یا هارلی کوین یا بازی دد اور الایو 3 کاملا اونرشیپ فقط، یا حتی اشلی رزیدنت ایویل که سکشوال کردن اونها با شروع کردن و تجاهم به پرایوسیشون میشه یا تو شرایطی قرار بگیرن که نمیتونن خودشون کنترل کنن. این خیلی فرق میکنه با بایونتا. من به این رفتار با این کاراکترها بیشتر میگم اکسپلویت کردن که مثلا بیخبرن دیولپرها یا اون کاراکتر و مثلا تحت کنترلشون نبود یه سری چیزا رو فیکس کنن، تا کاراکتری مثل بایونتا که خودش یکم اجازه میده ببینی چه خبره، نه اینکه دوربین خارج از کنترل کاراکتر باشه. الان راجع به دوربین توضیح میدم یا شرایطی که جوری درش قرار میگیره که بگن غیر عمد دیگه، نه بابا تو اونجوری داره نگاه میکنی، تو کنترل کاراکتر نیست. خود بایونتا اشوه میاد اذیتت میکنه، یعنی اینطوریه که اگر پیشش خجالتی باشی مثلا بیشتر کر میریزه، نه اینکه مثل بقیه گیما یهو مثلا دختر رو بزنه رو کولش ما هم بتونیم کون و شورتشو ببینیم. بابا دیگه اذیت نکنید. اگه قرار بحث این چیزا رو بکنیم به خیلی گیمایی که شاهکارن توی این قضیه میتونم گیر بدم، ولی خب اوکی اونقدر فوکس نیستن دیگه. یعنی مثلا در حد بایونتا کلا اثر اینطوری اروتیک نیست دیگه. حالا یه لحظه است دیگه، یکونه هارلی کوین یه لحظه میبینیم و یه اچیومنت هم بده ما اصلا قصدمون این نبودا. نه یه موقع فکر نکنید چیزها مثلا یواشکی نشون بدن و تو هم حال کنی عجب ایده‌ای، عجب آدم دیوسی هستم من، بذار پنتیشو ببینم اسنیپ. و این یه تیکه ویدیوم خیلی مهمه، دوست دارم خیلی بیشتر راجعش بحث کنم و کلی مثال هست بشه بزنم، انقدر مثال
که اگر زیادشون کنم انگار به نظر یه چیز نرمال میاد و اینکه من دارم الکی ایراد میگیرم. کلی بازی دیگه و کلی کاراکتر دیگه میتونم نام ببرم که به درستی از این قضیه استفاده نمیکنن، از سکسی بودن فقط جیگل فیزیک اضافه کردن و یاد گرفتن الکی. مثلا آره 100% کاراکتر روحش هم خبر نداره که بوزاش این مدلی داره جابجا میشه و بیخبر از بدن خودش و کار خاصی هم بابتش نمیکنه. آره چرا که نه. و جدای از بایونتا و موضوع ویدیو، دد اور آلایو اکستریم 3 مثال خوبی برای اینکه آقا من یک بزرگسالم، یک کانتنت بزرگسالانه میخوام، این دقیقاً همون چیزی که میخوام بازی کنم، خوش بگذرم دیگه، آی کندی ببینم و خیلی شاخه شاخه میشه بخوام برم سمت این چیزا. پس درسته که هدفم این بود از بایونتا استفاده کنم، راجع به جاذبه جنسی صحبت کنم و حالا خیلی چیزای دیگه، ولی به خاطر همون اول ویدیو گفتم که قرار نیست رو همشون دست بذارم، چون ترجیح همینه فوکس همون بایونتا بمونه و اون چیزی که از اول باعث شد این ویدیو رو درست کنم، حالا توی لول سطحی تر اگه قرار بمونه. اوکی میگم اوکی، یک سری اثرها از عمد دارن این کارو میکنن، تارگت آدینسشون مشخصه، یا اصلا کاری به تارگت آدینس نداره، میگه که من زن اترکتیو دوست دارم و پیگیر میشی، میبینی خود اون سازنده، خود اون دیزاینر، خود اون آرتیسته، هر کسی رو اثر کار کردن زنه و این حرف احمقانه ترین حرفیه که میشه زد، ولی دارم میزنم چون خیلی بحث این قضیه رو میکنم فقط یه زن حق داره زن رو اترکتیو بکشه، فقط یه زن حق داره یه کاراکتر زن رو سکشوالایز کنه، مردا حق ندارن زن رو دوست داشته باشن و از زیبایی اونا لذت ببرن، بگن زیبا. تکلیف چیه بالاخره دیگه؟ هر جور دیزاین کرده میگه من این مدلی دوست دارم، مثلا کاری به مردا نداشتم، من میخواستم با این حال میکنم، با این کاری که خودم ساختم نگاش میکنم شبا. حالا من مسخره نمیکنم، واقعا خیلی آرتیستای مدلی هستن دیگه. مثلا دم دستی ترین مثالی که میتونم بزنم فکر کنم یوکوتارو دیگه اگه اشتباه نکنم. و الان مثال میزنم بر اساس چیزی که تو یوتیوب دیدم، یه سری خانوما رو من دیدم که با دد اور آلایو اکستریم 3 راضین، لذت میبرن، خوشحالن که این گیم تو غرب منتشر نشده، یه گیمی که تو همون شرق مونده، قرار نیست کنسل بشه و هرچی بیشتر نگاه میکنم تو ردیت و یا همون کسایی که گیمو تجربه کردن، اینم اوکی حال کردن دیگه. مثلا هدف این بوده که اون کاراکترها اونطوری ساخته بشن، حالا هر چقدرم بی روح باشن یا هر چقدرم فقط بخوان کیوت گوگلیه، مثلا یه مقدارم سکسی باشن، یا سر ریالیستیک در آوردن که دیگه اون اصلا یه بحث احمقانه است، اینجا راش نمیندازم، چون اولا که فیکشنال، هر جور رو بخواد دیزاین میکنه. این یک دو اوکی ریالیستیک باشه، 90% چیزایی که آدمو گیر میدن از اون زیباترشو یا حتی بدنش عجیبتر، بهتر، چه بدونم کوچیکتر، بزرگتر، هر مدلیشو پیدا میکنید، فقط قوره که بزنن. ولی اگه مسئله خارج از قوره زدنه، تی بی اسکوین که یه آرتیسته و خیلی پیشنهاد کردمش در ویدیو مختلف، بابت همین موضوع ویدیو داره و اینکه چطور میدیوم از یک سری بدنها، چه زن چه مرد، استفاده نمیکنه و یک سری بادی تایپ ها میتونن به یه سری دیزاین ها کمک کنن و اون اثر کاراکتر رو یه مرحله جلوتر ببرن ولی خب نمیکنن، چون اینطوری هم که ما به این روند عادت کردیم یا زحمت این که دنبال یه سری بادی تایپ ها باشیم و به خودمون نمیدیم، یا بخوایم حتی به صورت فیکشنال چیز جدیدی رو مثلا بسازیم که حالا متفاوت باشه و تو واقعیت وجود نداشته باشه، چون خیلی بدنایی که بهشون ایراد گرفته میشه میگن وجود ندارن، ریالیستیک نیست، واقعا اوکی. فکر کنم سر مالنیام حتی یه ویدیو داره اگه اشتباه نکنم، کلا پیشنهاد میشه. اصلا اینم باید در نظر گرفت که آقا اوور سکشوالایز کردن یعنی چی، سکشوالایز کردن یعنی چی، اترکتیو یعنی چی. شما یک زن زشت رو هم میتونی سکشوالایز یا اوور سکشوالایز کنی، اما اینکه تو هر کاراکتر اترکتیوی، بایونتا همینطور دیفالت، یعنی اصلا بازیشو نبینی فقط دیزاینشو ببینی، یا تیفای توی فاینال فانتزی آیریس چیه اونا رو ببینی بعد بگی سکشوالایز شدن، حماقته. حالا بایونتا رو از اونا جدا میکنم، ولی خب یعنی چی مثلا گلوریفای دارید میکنید پورنو. و بعضیام
تفکر اسلامگونه دارن، یا مثلا نمیدونم حالا بگم حتما مربوط به مسلمونا میشه یا نه، ولی اگه هر چیزی رو میخوای پورن ببینی، هر چیزی رو میخوای سکشوالایز کنی، آره میتونی. و می چیه؟ مخصوصا که این روزا اصلا مغز مردم اتوماتیک هر چیز اترکتیوی رو ربط میده به پورن، و از اونجایی که پورن مساوی بد و واقعا هم بده، خیلی راحت اون قضیه رو به این میچسبونن، به این کرکتر میچسبونن و از زیر دستش در میرن. اما خب مشکل اینه که نمیشه که تو نمیتونی بگی که هر چیزی یه ذره زشت نیست پورنش کردن، سکشوالایزش کردن، کرکتر زشت بیارید توی صفحه. هیچ مشکلی نداره، ربطی به ویرجین بودن، گیمرها، میل گیز نداره که تو بخوای چه کرکتری که میخوای باش بری، مرد باشه یا زن باشه، اترکتیو باشه، زیبا باشه، نه اینکه یه دونه کثافت بذارن جلو. و اتفاقا متاسفانه میبینم داریم این اتفاق میفته، و دقیقا همین قضیه که تو میگی پورن بده پس بهونه پیدا میکنی برای اینکه راجع به این چیزا صحبت کنی، دقیقا مثال بارزی برای اینکه یه مسئله بهونه خوب پیدا کنی، یه چیز رو تعریفش رو عوض کنی، به اون بهونه بتونی کار یا تفکر خودت رو راجع به اون قضیه توجیه کنی و از اون چیزا که کمک گرفتی سوق بدی به اون خط فکری که خودت داری. و خب نمیشه راجع به این قضايا همینجوری سطحی صحبت کرد اگه قرار واقعا جدیش بگیریم یا بگیم چرا ویدیو گیم کرکتر کامپلکس نداره، بعد مثلا یه دونه بایونتا رو نمیتونیم هندل کنیم وقتی مثلا استریت در میاد. یعنی چی این همه سکشوال شده، این بعد لزبیان میبونه، این بعد اینجوری، نه من باورم نمیشه، من دارم دیوونه میشم. و آره دیگه، واقعا امیدوارم حداقل درکی که من دارم حداقل اشتباه نباشه و ساده ازش رد نمیشم، حداقل اینو میدونم. فعلا هدفم تو ویدیو اون چیزی که جلوتر گفتم تو ویدیو گیم، اونایی که از این شرایط سوء استفاده میکنن که اون کرکتر دست خودش نیست چیزی، یا توی اون شرایط قرار میدن و گفتم جلوتر تجاهم به اون پرایوسیه و اینجور چیزها، واقعا قابل قبول نیست یک سری جا. اما بایونتا کاملا متفاوته. دوربین هم تو اثر بخشی از شخصیت کرکتر آگاه از کاری که داره میکنه، یا حتی دوربینی که داره نشونش میده، و این خیلی فرق میکنه با جاهای دیگه که مثلا کرکتر نمیدونه ما هستیم و یه کاری میکنه و ایول ما همین بدبختا دهنمون آب میفته. خلاصه که نشون میده کرکتر چطور دوست داره شو آف کنه. بخصوص که اگه بایونتا رو نگاه کنید، یکی از کرکترها کاملا 24 پشت دوربینه و هر موقع هم که بایونتا از این دوربین آگاهه تازه واسش پوز بیشتر میاد. کرکتر دوست داره واسمون شاف کنه، میخواد یا میخوایم که از نزدیک دنبالش کنیم تا برامون برقصه. اصلا به عجب چیزی گفتم. میگم دیگه، حتی کرکتری که دائما بایونتا رو دنبال میکنه هم یه خبرنگاره و دوربین دستشه. بایونتا اونو اذیت میکنه و همون هم مثال خوبیه برای خیلی از چیزهایی که توی تصویر دیده میشن. و بایونتا وقتی میبینه یک نفر میتونه هندل کنه اون خوب و رفتارش رو و کنترل خودش رو از دست نمیده، لذت بیشتری از این موضوع میبره. دقیقا وقتی لوکو با اهمیت و استراتژی، عقل، شعور یا هر چیزی که هست میره سمت بایونتا، کمتر بایونتا اذیت یا سیدوسش میکنه تا موقعی که همه چی اروتیک تره. یعنی اصلا اینو به کوچدنی یا این کسی که تو یوتیوب درس آلفا میلو چطور مخ بزنیم بگید، منفجرتون میکنن قراره با چیزایی که بهتون بگن ها. و اینکه آره چقدر درسته، ما باید مثلا نباید خودمون رو uncomfortable نشون بدیم، اینطور نشون بدیم یک آلفا میل. یعنی اینجوری که بیا ببین بهت نمیدم، دستت بهش نمیرسه، خودم باید بخوام. تو باید خودت ثابت کنی، تو نباید اون چیز بده باشی. بایونتا اتفاقا تصویر درستی از زیبایی موجود در یک زن. کسایی که رو بازی کار کردن به عنوان مرد قطعاً بی تجربه بودن و این چیزا که دارم میگم بر اساس دیتا و اینترویوهایی که دنبال کردم. این بی تجربگی تو جاهایی میمده و چیزهایی که میتونه بایونتا تو خودش جا بده یا چطور پرزنت کردنش. کاراکتر دیزاین بایونتا کار یک زن بوده. تمام رقص‌هاش، حرکات بدن و کارهای اروتیکی انجام میده از ننسری بوده که آوردن و کپچر شده و قطعاً یه زن خودش میدونسته چطور اکسپرس کنه زیبایی خودش رو. و اینجا این تصمیمی که گرفتن اثر رو بهتر کرده. تیم که تو همون اینترویو هم میگه ما نمیدونستیم چطور یک زن زیبایی‌های خودش نشون میده و تجربه خیلی زیادی توی این قضیه نداشتیم. همه جوره دنبال کسایی بودیم که بتونن این قضیه رو به درستی تصویر بکشن
و با این آرتیستا، با این خانومه چه بدونم کار کردیم که بهتر متوجه میشیم فمینین انرژی، زیبایی، کلا راجع به سکس اپیل بودن یک کرکتر و بادی ایمیج توی فیکشن. یکی از پادکست های مد نظرم بود که باید 1-2 ماه پیشو کش میکردم، ولی الان با تجربه بایونتا و تحقیق بیشتری که بر روی این قضیه بکنم همون بهتره که عقب افتاده و کاش باز عقب‌تر بیفته یا درست کردم بعدن باز هم درست کنم و امیدوارم بتونم صحبت‌های اوکی‌تر، واضح‌تر یا بیشتر یا متفاوت‌تری رو اونجا بکنم. همینجا خیلی کلی بخوام بگم من با چیزای اروتیک حداقل اوکی‌ام. دای اینو در نمیارم که اوکی نیستم. با فن سرویس هم مشکل ندارم، ولی وقتی اکسپلویت نباشه، درست انجام بشه، آکارد نباشه، اذیت کننده نباشه، که این اگه ها خیلی سخته و کار هر اثری نیست اینو بتونه درست در بیاره. چه از دیزاین گرفته که تو پرانتز بگم دیزاین بایونتا واقعا خوبه و به شدت راضیم از تک تک دیتیلا، چه مدل موی پوینتیش که حالت ویچتوری داره، چه جدای از فشن کرکتر که توی لباس و طراحی خودش میگه من میدونم مخاطب میخواد کجا رو کنه، پس همونجا استایلم رو نشون میدم و اینا رو از خودم هم در نمیارم. باید میگم اون اینترویو کامنتریایی که دیدم از اثر و صحبت‌های کاراکتر دیزاین چطوری واسه این کاراکتر تصمیم گرفتن عینک بذارن، چیکار کنن چیکار نکنن، هم الان داره کمک میکنه به یک سری از دیالوگ‌هایی که دارم میگم. چه تا مثلا دیزاین های دیگه توی فیکشن های مختلف از جمله انیمه که ممکنه زیاد ببینید و هیچی نداره جز یک سری دختر که کافیه بوگز بزرگ داشته باشن و یک شورت سفید که دوربین دائما بین این دوتا جابجا بشه. زحمتی نداره که بابا بهترین دیزاینه. فکر نمی کنم اگزاجره کرده باشم اگه بگم دیزاین بایونتا فراتر از چیزها حتی خود جنس زن میره و بخش‌هایی از فمینین یا اروتیک یا چیزهای این شکلی رو نشون میده که بیشتر از میل گیز یا خاصی مرده، فراتر از این حرفاست. آخه این چیه؟ به خصوص که من خودم بدم میاد خیلی از این قضیه که ما جوری ادا در میاریم که انگار چیزای اروتیک، سکسی و یک سری چیزها جذابیتی ندارن، حالا اگه واقعا نداشته باشن برای یه عده اون بحثش جداست. و وقتی بهشون اشاره میکنیم پیش هم، چه پیش دوست چه پیش خانواده یا هر کس، یک طور عجیبی نگاه میشه بهمون، در صورتی که هممون میدونیم تمایل هایی داریم، زیبایی هایی داریم و به زیبایی هایی بیشتر اهمیت میدیم که الکی بابت هیچی نه تنها اونا رو مخفی بلکه سرکوب میکنیم و نمیذاریم به اون اوج خودشون یا اون حالت درست خودشون برسن. چون داریم که از ریشه قطع میکنیم، نمیذاریم یک فرم درستی رو پیدا کنن توی اون اروتیک بودنه، توی اون جذاب بودنه، توی اون فمینین بودنه و انگاری حس خجالت و نه من نه طوری هست. و نمیگم باید انقدر پابلیک باشه که بچه ها رو در معرض خودش قرار بده، اما در دنیای بزرگسالان هم همین چیزیه که تعریف میکنم و میگم الان هر چیزی که دارم اشاره میکنم هر کدوم میتونه بحث مجزا باشه و امیدوارم الکی نپیچونم این ور اون ور شاخه شاخه زیادی الکی نکنم. ولی نکته اینه بحث واقعا میطلبه و به نظرم اونقدر میتونه پیچیده باشه که نیاز به اشاره به این همه چیز داشته باشه. و حتی تو ویدیو نه این بار ولی تو استریم به این قضیه اشاره کرده بودم که چطور این سرکوب و فشاری که حتی بعضن خودمون رو خودمون میذاریم باعث میشه یک جا بترکیم و شاید حتی آسیبی به کسی بزنیم به روش‌های مختلف، مخصوصا خودمون، اما زورمون میاد بگیم یک سری چیزها رو دوست داریم. حالا توی این قضیه مثلا چیزای اروتیک، اما همین سخت دیگه گفتم هزار تا چیز دیگه هم میشه گفت. یعنی اصلا این چیزی که مثلا بچگی پرسیده بودم هنوزم یکی از سوالایی که جوابش رو دارم، حس میکنم میشه از بودهای دیگه هم نگاه کرد و اونم اینه که این سکس علاقه چیه که همه ازش میبینیم تو مدیا، انقدر ازش صحبت میشه ولی اصلا حس نمیشه و صحبتش هم تازه میکنی یا میخوام بزنت یا خجالت میکشن یا جوری ادا در میارن که این چیزها اصلا جذابیت که هیچ وجود هم نداره، ولی بعد یهو به تجاوز میشه. آره جالبه، میدونم. آره میدونم هزار تا المان میتونن تاثیرگذار باشن، ولی خب توی این چیزی که من دارم دست میذارم روی این مسیر فعلا با هم حرکت کنید. کلا یک سری چیزای بیسیک خیلی تاثیر و اهمیت دارن مشخصا تو زندگیمون. بهتره به نظرم بیشتر راجع بهش صحبت کنیم و به خاطر همینه که توی این ویدیو من سعی کردم این موضوع رو یکم بیشتر جلوی تصویر بذارم و الکی گمشون نکنم، الکی نگم نه این چیزاشو که من کاری نداشتم. نه، بایونتا پر از چیزای این شکلیه و نمیتونی بگی
نه just for the action just for the story. نه بایونتا میدونی اون همه چیز تو تصویر هست که نمیتونم الکی ببرمشون اون پشت و بگم نه نمیدونم راجع به چی صحبت کنم. نه من که ندیدم. این چیزهای بیسیک خیلی چیزا میتونن باشن، قدرت، شهوت و چیزهای این شکلی که مخفیشون میکنیم که میگم آسیب میتونه بزنه. مثلا میگم یه ذره شاخه است، یعنی دارن میزنن آفرود جاده خاکی، مثلا صحبت خانواده راجع به سکس و ترسی که دارن انقدر هیچی نمیگن، یهو سر کنجکاوی یا زور بلای سرتون بیاد و اون موقع دیگه کاری بکنن یا چیزی بگن هم فایده نداره و اصلا چیزی نمیتونن بگن و راجع به این چیزا نه یاد میگیریم نه چیزی، بعد خالی میکنیم رو خودمون یا یکی دیگه و زندگی خودمون یا اون شخص رو بگاه که دادیم خودش رو هم مقصر میدونیم. برای همینه که حس میکنم من باید اینجا این موضوع رو بیشتر تو تصویر میکشیدم و بیشتر راجبشون صحبت میکردم. پس مشخصا با این چیزایی که گفتم اثری مثل بایونتا کلا برای من جذاب بوده، حتی اگه اثر خوبی نبوده، چون این فرصت رو میداده که راجع به یک سری موضوع بتونم صحبت کنم یا فکر کنم، یک سری موضوع مطرح بشه. بعضی موقع یه چیزی که خیلی واسم مهمه و خیلی بهش توجه نمیکنن اینه یه آدمی میاد یه موضوعی رو طرح میکنه، یه اثری، یه آدمی، یه مقاله، هر چی، یه موضوعی رو طرح میکنه که خیلی اشتباهه، اوکی، ولی حالا که اشتباهه بهش اهمیت نمیدیم چون اشتباهه، اما دنبال این میگردیم که اوکی من به این موضوع فکر نکردم، حالا که این اشتباهه درستش چی میتونه باشه، مثلا چطور میشه از پرسپکتیو مختلف بیشتر راجع به این موضوع فکر کرد، اصلا میشه تغییری توی این رویه داد و چیزهای این شکلی. من میگم اتفاقا خیلی مهمه که در نظر بگید یک سری اثرها برای انجام یک سری کارها هزار تا بهونه میارن، رفرنس تا پارودی گرفته و چیزهای دیگه، اما در نهایت همون کارو میکنن. ولی خب چه بهتر که حداقل پوینت ها رو در نظر گرفت و بعد نظری داد. شاید خودم هم چیزی رو دارم توی بایونتا میس میدم، چون بله شما یک سری سکانس بایونتا رو اوت اف کانتکست به عنوان سافت پورن میتونید پیدا کنید و اون کانتکست خیلی داره بهش کمک میکنه. و اگه باز چیزی نباشه، آخرین چیزی که دوست دارم بهش اشاره کنم عجیب بودن اثرهای ژاپنی. هزار تا کار میکنن که شاید اشتباه باشه و هزار تا چیز هم میذارن که جای دفاع بذاره و خوب باشه. مثلا شخصا باید بگم واقعا انتظار نداشتم داستان بایونتا اونقدر عمیق و پیچیده یا خوب باشه حتی، ولی صرفا انیمه رو ببینید اصلا خودش پتانسیل رو بهتون نشون میده که چه داستانی میتونه داشته باشه. فقط امیدوارم هر چی میرم جلوتر شبیه این میم ها نشه که داستان‌های ژاپنی بی لایک 10 تا کتاب بخون فقط داستان لور یونیورس رو بفهمی فلان، 15 تا کتاب بخون بفهمی این پیچیدگی‌ها رو چطور به هم ربط بدی و آخرش هم یه داستان معمولیه صرفا همین. این یکم میمه ولی خب اینطوریه که میگن آره و چرا انقدر لخ میشه چون لباسش از موهاش دیگه، نه ببین اکچولی قدرتش فلان. نکته اینه در هر صورت سکسیه و خب اینو برای همین اون کوایت هم مثال زدم. اونجا بهونه چیه؟ خب نه دیگه لباس تنش باشه خورشید میسوزونتش. ای وای مادر. و حالا اینو میخواستم بگم که اثر بخوایم یا نخوایم اروتیک که اینا هست اوکی، ولی وقتی داستانش رو درک میکنیم یا حداقل اگه توهم نزده باشم من که درک کردم، داستان زنی رو دنبال میکنیم که داره جلوی یک سیستمی ایسته در حالی که تو یک مسیر هیل کردن برای خودش به خاطر کالچر خیلی سکسیست و شرایطی که براش به وجود آوردن تا اینطوری بشه. و واقعا خیلی خفنه که چطور با یک داستان خدافرش شیطان طوری داستانی رو تعریف میکنه از میسوجینیستیک بودن، یک سری استانداردها، تاریخ و الی غیر. مردهایی که باید یک دیسیپلین خیلی زیاد داشته باشن تا عاشق نشن و احساساتشون رو نشون ندن، و از طرفی زنهای جادوگری که اگر یک مرد عاشقشون بشه گناه کردن و باید مجازات بشن، از طرفی بایونتایی که به یک دختر کمک میکنه تا تروماتیز نشه. و آره میفهمم الان گیج شید، مخصوصا که شفاف شاید توضیح نداده باشم و به هر دلیلی ویدیو منو میبینید و اثر ترجمه نکردید و یا شاید هستن اینجوری که بایونتا داستان بایونت تراما، ولی آره یه فرمی تو اون حالت اقوا کردن، زیبایی و سکشوالیتی که بایونتا رو تارگت کرده بود برای دشمناش، حالا ازش استفاده میکنه به عنوان قدرتش و جلوی دشمناش میدرخشه و دست نیافتنیه. کرکتری که به خودش در کودکی یاد میده چطور گریه نکنه و سرش رو در این فرهنگ یا چیزی که هست و انقدر بده بالا بگیره. من خودم گیم هنوز تمام نکردم ولی خب انیمه رو هم ببینید کافیه برای این مطلب. مشخصا گیم رو هم تجربه کردم ولی چون تمام نشده صحبتم راجع به گیم پلی اینا رو میذارم همونجا یه ویدیو دیگه، ولی میخواستم از نظر داستان و چیزهای دیگه اینجا تا اونجا که میشه کامل باشه و تیکه تیکه نکنم هی صحبتم رو، که مثلا
یه تیکه صحبتم بیاد بایونتا بخش انیمه، یه تیکش بره بخش گیم. اینجوری بودم که همه چی رو اینجا میگم، همون گیم پلی رو نگه میدارم واسه همونجا. قطعا در پرزنت کردن بایونا و مسائل طرح شده ایرادهایی هست، پرفکت نیست. شخصا هم حس میکنم این چیزا رو، لحظه‌ای که فراتر از فن سرویس میرن و اکسپلویتن عملاً. اما هنوز بایونتا نمونه خیلی خوب و درسیه برای کلی کاراکتر دیگه که بهشون توجه نمیکنیم چطور ابیوز میشن، چه توی داستانشون، چه توی جنسیتشون، چه توی فمینین بودنشون، چه اروتیک بودنشون، دیزاینشون و همه چی. میتونیم درک کنیم چطور سکس، چیزای اروتیک بیشتر از یک تفریح و لذت برای مخاطب میتونن باشن. اشاره نکنم به گیم های مورد علاقتون. افکت میتونه دریچه‌ای به دنیای کاراکتر باشه، لذت اکسپرس کردن بدن برای رد شدن از جایی که درش دست و پا میزنیم و کلا کارهایی که بایونتا میکنه دیگه. واقعا خیلی دوست دارم بیشتر این سایت های بایونتا رو به تصویر بکشن و شاید یکم واضح تر کنن برای عموم مخاطب ها، شاید حتی عمیق تر دست بذارن روی این موضوع و درگیری های زن، فمینینیتی و این حرفا، چون هر موضوعی که از طریق این کاراکتر میشه کرد حداقل برای من جذابه و هر کسی این کاراکتر رو دوست داره با توجه به بحثایی که کردم به نظرم اینطور نیست که اتفاقا سکسیست، بدبخت، هورنی، آنتی فمینیست و فلان و هزار تا کوفت و زهرمار دیگه باشه. در کنار همه بدیهایی که داره و دقیقاً هیت پوینت نمیکنه اثر و یک سری جاها شاید اون شفافیت رو نداره و واقعا اذیت میکنه، زیباست. کسی که بایونتا رو دوست داره با درک همه این چیزها به نظرم درک زیبایی رو هم داره و زن رو اتفاقا دوست داره. به نظرم خیلی احمقانه است گفتن این حرف، ولی باید بدونید چه دراماهایی خوندم، چه چیزایی خوندم که دارم این حرف رو میزنم. و میگم بایونتا و خوشحالیش فراتر از خواسته یک میل گیزه. آیرونیکالی هم کدوم بود، همین که بایونتا انقدر مورد بحث قرار میگیره توسط بقیه مردها مسخره میشن برای دوست داشتنش و خود بایونتا هم برای کاری که میکنه هم خودش نه تنها جای بحث داره بلکه بخشی از لور حساب میشه و اثبات پوینت بایونتاست. If you know what I mean. در کل اگه خجالت نمیکشید یا کسولتون در نمیره اوگا بوگاشید، برای کالچردارها واقعا 10/10. و همین دیگه، امیدوارم از ویدیو لذت برده باشید. کافی صحبت کرده باشم و پوینتامو رسونده باشم، موضوعهای بیشتری رو مطرح کرده باشم تا اینکه مثالهای بیشتری بزنم راجع به یه چیز. دمتون گرم که تماشا کردید و شب و روزگار خوش.